سلام دوستای عزیزم، امیدواریم که حالتون مثل همیشه هر جا که هستید خوب باشه. ما امروز تو این هوای سرد تهران اومدیم به میدون تجریش و میخوایم بریم به بازار تاریخی تجریش و حال و هوای این مکان دیدنی زیبا رو ببینیم. امروز که دارم این ویدیو رو براتون میگیرم روز جمعه 10 فوریه است و ساعت هم تقریبا نزدیک به 1 ظهره. آقا بفرما تو سلام خوش خوراک با مزه با کیفیت عالی. خوشمزه بلاله آقا بلاله آن است دسترسی مخصوص خوشمزه بلاله همه آقا بکن عجب بلالیه بلالی تنوری خاصوصی مخصوص آنی آقا بکن میوه های عالی بکن بازار تجریش از معروفترین بازارهای تهرانه و یکی از جاهای دیدنی تهرانی که توریست های خارجی وقتی به ایران میان و به تهران میان حتما توی برنامهشون هستش که این بازار رو ببینن. از نظر قدمت هم بهتون بگم که اونطوری که تخمین زدن از روی حالا اون آثاری که داره گفتن که بیش از 200 سال قدمت داره. شما تو این بازار میتونید از میوه و سبزیجات، حالا جلوتر میریم و میبینید، تا مواد غذایی و سوغاتی شهرهای مختلف ایران و طلا فروشی و ساعت فروشی و چیزهای دیگر رو ببینید و یه جای بسیار عالیه برای خرید مایحتاجی که نیاز دارید. اینجا میدون میوه و سبزیجات تجریش، یکی از معروفترین جایی که شاید عکساشو خیلی زیاد دیده باشین. شما میتونید اینجا بهترین و تازه ترین میوه ها رو همیشه پیدا کنید و بخرید.
قیافش که صافه. قیمت گردو هم ببینیم. گردوی اعلا کیلویی 550 داره، 360 و 460 هزار تومان هم داره که به دلار میشه حدود 8 تا 13 دلار تقریبا. خرمای درجه یکم کیلویی 270 هزار تومنه که میشه برای مخاطبای خارجیمون بگیم حدود 6 دلار. شبتی مثلا خیلی بله. واقعا یک کامل. دقیقاً چسبیده به بازار تجریش یه پاساژ معروف هم هست به نام پاساژ قائم که تا اینجا هستیم بریم و یه نیم نگاهی هم به این بازار و پاساژ زیبا بندازیم. این پاساژ طبقات مختلفی داره که اگه اشتباه نکنم فکر کنم 6 طبقه داره و قدمتش هم حدود 40 ساله. اینجا تنوع کالای بالایی داره، از طلا فروشی و جواهر فروشی که همین طبقه طلا و جواهر داره و از لباس فروشی، لوازم دکوری، لوازم خونه، لوازم برقی، کلا تنوع خیلی خوبی داره. امروز هم طلا توی تهران گرمی 2,100,000 تومان تقریبا که بخوایم تبدیل کنیم به دلار برای دونستن مخاطبای خارجیمون میشه حدود 50 دلار گرمی.
این طبقه هم دکوری و عینک فروشی و لوازم تزیینی خونه است. طبقات بالا هم لباس فروشیه. کلاً گفتم بهتون که از نظر تنوع کالایی خیلی خوبه. خب دیگه برگردیم به نظرم به خود بازار تاریخی تجریش و ادامه اون بازار رو ببینیم. صدای خوبم بخون تا بخونم، عمر من تو هستی بمون تا بمونم. یه جا ابر آسمون یه جا پر از ستاره، یه جا آفتابی آسمون یه جا میباره. بی تو اما همه جا ابری و غم گرفتن، ابر آسمون یه قطره بارونم نداره. تو اگه باشی دستای خالی تو من بهارم، این تو شور زارم. وقتی هستی خوبم، وقتی نیستی بی تو یه آب شکسته رو دیوارم. غیر تو تو دنیا آرزوش ندارم، وقتی نیستی بی تو یه آب شکسته رو دیوارم. اگر دوست داشتین که به تجریش بیاین و از این بازار به قولی دیدن کنید، بهتون بگم که جاهای دیدنی زیادی اطراف این بازار هستش، مثل امامزاده صالح، دربند، مرکز خرید ارگ تجریش و با یه فاصله موزه زمان، کاخ سعدآباد، باغ فردوس و کلا جاهای دیدنی زیادی توی منطقه تجریش هستش که به نظرم من پیشنهاد میکنم که اگه خواستین به اینجا بیاین حتما حداقل یک روز رو زمان بذارید برای دیدن مکانهای دیدنی اینجا. برای اینکه به اینجا بیاین خیلی راحت کارتون. کلا میدون تجریش هم تاکسی ها و اتوبوس های زیادی به اینجا میان. یکی از راحت ترین کارها استفاده از متروه که باید ایستگاه مترو تجریش تو خط 1 مترو از قطار پیاده بشین و
دقیقاً با شاید کمتر از 2 دقیقه به این بازار میرسید. و بهتون گفتم که اتوبوس ها و تاکسی های زیادی به تجریش میان که میتونید از اونها هم استفاده کنید. خب دوستای عزیزم، خیلی ممنونیم که این ویدیو رو هم نگاه کردین. خیلی ممنونیم که مثل همیشه ما حمایت میکنید. امیدواریم که لذت برده باشین. حتما نظرتون رو راجع به این ویدیو به ما تو قسمت کامنت ها بگین. براتون هر جا که هستید آرزوی شادی و موفقیت داریم. مواظب خودتون هم خیلی باشید. تا ویدیو بعدی، خدا حافظ.